شکاف دانه خرما چنین توان. این شکاف مثل همون شکاف دریایی هست، هیچ تفاوتی نداره. موسی علیه السلام دریا رو کشش با اساس شکاف شکل کرد، این شکاف هم همونه، اصلا از اون کوچکتر نیستش. چون این خدای شکرت، خدای شکرت. به شما بگویم اگر خداوند حیوانات رو پی مأموریتی میفرستد باور میکنید؟ به خدا قسم خداوند مورچه را، موریانه را، مگس را، ماهی رو، سگ رو، گربه را و اصلا جمیع حیوانات رو، اصحاب فیل رو، اون پرندگانی که چی بودن، اونا رو مأمور کرد. خداوند متعال حیوانات رو پی مأموریت های خاص به عنوان پیک یا مأمور ارسال میکند و میفرستد. والله قسم اون خدا بود که من کودک بودم، در روستا زندگی میکردیم، نوجوانی بودم، رفتیم اونجا برای ماهیگیری. کسانی کنار ما اینا هم ماهیگیری میکردند. از غذا این بغل دستی ما یه چند تا اردک ماهی صید کرد و من برای اولین بار اردک ماهی از نزدیک دیدم او رو نگاه اولم که افتاد به اردک ماهی دریافتم که این اردک هست. در نظرم اردک آمد، چشمان اردک داشتیم دیگه، اردک تو خونه داشتیم، قاز داشتیم. همین که بار اول رو نگاه کردم او رو اردک دیدم. خیلی برجسته بود، هیچ وقت، هنوز هم صحبت دارم مال 25-30 سال است. بعد اومدم هی میپرسیدم که این چرا اردکه، این چجوری اردک ماهی است، چرا اینجوری است فلان. این امر گذشت، سالیان سال گذشت، در نظرم باقی موند، اونجا حک شده بود. و تو مباحث که پیگیر مباحث من سالهاست هستم دیگه، پرسیدم که آقا این چه قرابتی، چه نسبتی این اردک ماهی با این اردک پرنده دارد. دریافتم که در طی سوالهای مکرر اینا پاسخی ندارن. این شباهت که ما بین این دو هست و مردم هم به درستی این رو دریافتن، این شباهت رو، چرا بهش میگن اردک ماهی؟ چون دیده است شباهت رو از طرف منشأ. مردم اینجا به منزله یک قاضی های عادل به درستی ادعای این برهان رو قضاوت کردند که این اردک از دیده است از ذره من الشمس، علاوه بر شباهت ظاهری شباهت رفتاری مشترک هم دارد. مردم به درستی این شباهت رو دیدند و من هم به درستی دیدم. یعنی که یک سلیقه واحدی، یک سبک واحدی در دو حوزه جدا از هم داره تکرار میشه. بعد از مدتی پیگیری این موضوع که این خط رو دنبال کردن به اثر از آیات عظیم که مدت هاست اون رو به نگارش در آوردم، الان در حال بررسی هست، انشالله به زودی انتشار خواهد یافت و این توفیق بزرگی بود. اسمش هم جدیداً چند روزی از برهان سلیقه به برهان تکرار سلیقه، برهان تکرار می‌کنم، گویاتر و مفهوم رو بهتر انتقال می‌کند و از این بابت خدا رو بسیار بسیار شاکر و سپاسگزار هستم. حالم مثال کسی است که 2 سال پی موضوعی، پی برهانی، یک آیتی رو در طبیعت به شما نشان بدهند، یا خودت اولش که نمی‌فهمی اینو به شما نشون دادن، اولش فکر می‌کنی که خودت دریافتی، اولش گمان می‌کنی، تصور می‌کنی که خودت پیدا کردی، بعد می‌فهمی که نه بابا جون، خودم پیدا نکردم، اینو به من نشون داده اند، وگرنه به من نشون نمیدادن من هم تا او نخواهد دیده نمی‌شود. بعد از مدت‌ها بفهمی که این همان برهانی است که این قرآن داره فریاد میزنه اون رو. چه حالی پیدا میکنید؟ الان توده و غالب علما برهان نظم رو وقتی میرسن به آیات، خب قرآن پر است در زمین آیات و نشانه هایی هست برای مردم خردمندان، مردمی که تفکر میکنن، اینا رو همواره به برهان نظم، نه دور سرتون بگردم. این یک تهمت ناروایی است، والله قسم حرف ناروایی هست نسبت دادن برهان نظم به قرآن، یه حرف ناروایی هست. قرآن مقصود پروردگار یه برهان دیگری و همون برهان تکرار سلیقه، تکرار سبک، تکرار سنت الهی،
مقصود پروردگار همین است که مثبت 15 داره سالهاست اون رو داره فریاد میزنه و به نگارش برآورده ان به زودی انتشارم خواهد یافت. مقصود پروردگار هرگز برهان نظم نیستش. برهان نظم برهانی هست و برهان ضعیفی هست، گریز راه فراری دارد. چرا؟ چون دست تصادف به برهان نظم میرسد ولی دستش به سبک و سلیقه، تکرار سلیقه هرگز. مقصود پروردگار همین است. من سالهاست این موضوع رو دنبال کردم. یک آیات عظیمی اینجا هست. اصلا اینو حالا کتاب انشالله به زودی انتشار خواهد شد دیگه. یه آیات عظیمی اینجا هست، یه نشانه هایی هست، حضوری هست از خداوند متعال که در هیچ یک از براهین تا کنون تقریر شده و به نگارش در آمده، هیچ یک چنین توانمندی، چنین تنومندی، چنین قدرتی ندارند که خدا را به شما نشون میدن. فقط در مباحث منطقی از حضور خبری نیستش، هیچ حضوری نیستش. شما در برهان نظم احساس حضور نمی‌کنی. در برهان علیت که برهان پایه و مادر است مثلا احساس حضور نمی‌کنی. فقط به لحاظ منطقی می‌فهمی که یه ذاتی هست، حالا آگاهی دارد، دست دخالتگری دارد، احاطه دارد، همه جا حضور دارد. اینو دیگه احساس نمی‌کنی. اینو بخوای احساس کنی فقط در برهان سلیقه. و خدایا شکرت، من خدا رو سپاسگزار هستم، نمیتوانم والله قسم حق آنچه به من خداوند منت نهاده است و به من عطا کرده است و من قطعا نخواهم توانست حق اون رو ادا کنم. به خدا را همواره سپاسگزار و شاکر هستم. بدانید که من در اون کتابی که صحبتش هست و به زودی انشاءالله انتشار خواهد، صحبت از آیات عظیمی والله قسم من نگفتم. معجزه شکاف گندم و دانه خرما رو به شما نگفتم. هیچ کس این شکاف دانه خرما رو دیدی؟ و این شکاف همون شکاف دانه گندم هست. شکافی که در این شکاف من تقریبا نزدیک 2 سال یه شکافی رو پیگیری کردم و مرا کشان آخر سر این شکاف کوچک نیستش. شکاف دانه خرما بسیار بسیار عظیم هست والله قسم. این شکاف دنیا رو و علم دانش و علم معاصر بشری رو زیر رو خواهد کرد. همین شکاف دانه خرما چنین توان. این شکاف مثل همون شکاف دریایی هست، هیچ تفاوتی نداره. موسی علیه السلام دریا رو کشش با اساس شکاف شکل کرد. این شکاف هم همونه، اصلا از اون کوچکتر نیستش، چون این شکاف در جایی است که نباید باشد. حالا و خدایا شکرت و السلام.